وقتی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله یکی از منافقین اصحابشون بی اجازه پیغمبر خدا، بی امر پیغمبر خدا رفت آدم کشت، مصادره کرد، تلف کرد، پیغمبر خدا این را انجام دادن، قائد مسلمین، رئیس مسلمین در هر کشور اسلامی کی رئیسش؟ اگر یکی از اتباع اون کشور ولو بی اجازه اون رئیس باشه، ولو بی امر اون باشه، یک کار خرابی کرد، اون رئیس مسلمین مسئوله، واجب برش تدارک